یوم لا یعذب عذابه احد ولا یوثق وثاقه احد. بله، آن عذاب عظیمی که هیچ کافری آن عذاب را نمی بیند و هیچ ظالمی و هیچ زناکاری و هیچ قاتلی و هیچ بدکاری آن عذاب را نمی بیند، بر آن عذاب این ملعون وارد شده. یوم الاستراحه و یوم تنفیس الکربه. تنفیس آرام گرفتن، کربه بله غم و بلا، روز راحتی از غم و بلا. و یوم الغدیر الثانی، و روز 9 ربیع الاول روز غدیر ثانی هست، روز غدیر ثانی. و یوم تحطیت الاوزار، و روز بخشیده شدن گناه ها. و یوم الخیره، و روز انتخاب شدن، روز که خدا این روز را انتخاب کرده. یا بله و یوم الخیره یعنی